با سلام، محمد باقری هستم، مدرس دفاع شخصی پیشرفته RCS یا ریل کامبت سیستم. بنیانگذار این رشته استاد محمد فتحعلی هستش که اومدیم تکنیک‌های کاربردی از رشته‌های شناخته شده دنیا، سیستما، وینچون، جیت کاندو، کالی اسکریما، جودوسو برزیلی و غیره اومدیم گزیده از این تکنیک‌ها رو واسه شما انتخاب کردیم و به صورت کلی و جزئی آموزش بدیم. بریم برای دفاع پنجم. دفاع پنجم واسه یقه‌گیریه. یه مقدار میتونیم از این تکنیکایی که گفتیم اینجا استفاده کنیم. یه سری ریزه‌کاری دیگه هم داره. مهیا یقه‌مو بگی. موقعی که یقه رو تو این فرم گرفته، من با پشت دستام میتونم به سمت چشاش بزنم. این میشه یک دفاع. میتونم مش بزنم. ولی یه مشکلی داره این وسط. همیشه اینجا تموم نمیشه قضیه. شخصی که اینجا میگیره به احتمال زیاد بخواد با کله بزنه. کله رو بزن. به این فرم هستش. خب موقعی که اینجا گرفته، من هر کدوم از این تکنیک‌ها رو میخوام بزنم، باید دستم اول بالا باشه که اگه خواست کله یه چیزی بزنه یه حالت دفاعی بتونم ایجاد کنم. حالا آرنج یه مقدار پیچیده میشه. با دست راستم میندازم روی این دستش، میتونم رو دستم نندازم، به دست خودم بگیرم. دست چپم میاد رو سر، دست راستم چپو میگیره. این هم حالت دفاعی ایجاد میکنه. مهیار بیار کله رو. کله رو نمیخوره. از اینجا من میتونم دست خودم رو بکشم. اگر خیلی صفر گرفته باشه آزاد نمیشه. چرا دست خودم رو میکشم؟ که این دستم بیاد به این سمت. حالا از اینجا من میتونم بزنم سمت صورتش. یعنی موقعی که تو این فرم هستیم، این بزن کله رو، امکان داره که دست خودتون بخوره به صورتتون. ولی موقعی که فضا ایجاد میکنم، اینجا یه حالت ستونطور ایجاد میکنه. ببین حتی از اینجا بزن، اینا دارم بزن، اینا دارم، حتی اگه کاری نکرد دست خودم میتونم بکشم بعد بزنم به صورت چکشی. از این زاویه هم ببین، پشت دست، دنده، صورت، اینا احتمال داره کله بخوره. دست که بالا باشه بزن. ولی بهترین حالتش اینه که این دست عین شونه کردن میاد بالا، با این یکی دستم مچ دست یا همین ساعدمو میگیرم. قسمت تیزی که واسه آرنج هم حالت دفاعی واسه من ایجاد میکنه. حتی موقعی که تو این حالت گرفتم، اگر بخواد بزنه، من همزمان میتونم وایسم قبل اینکه خودم بیارم، کله رو بیار از اینجا آرنجمون بزنم. یه بار دیگه. خب حالا این یه مزیتی نسبت به اینه دیگه داره. اگر شخص یا مهاجم احساس بکنه که من میخوام دفاعی یه کاری انجام بدم، احتمال داره یه دست رو یا این دست رو برداره سری مش بزنه. بردار مش تو صورت، اینو داشته باشه، مش بزن. حالا با این مش بزن. تو این حالت این دست رو بردار. من حواسم هم به این دسته باید باشه. همین این دست رو دارم. حالا این یه مقدار سخت میکنه قضیه رو، ولی اگر این فرم گرفته باشه این حالت دفاعی هم واسه من داره. یه دست رو بکش. من از اینجا با آرنجم دارم، با اون دست اینا جدا از ضرباتی هستش که شما میتونید با پاهاتون بزنید. یعنی همین اینایی که بهتون گفتم میتونه با ضربات پا هم ترکیب بشه. بریم. یعنی اینو آوردم یک، تو بیزم دارم، دستو بکش عقب، بزن از اینجا، دوباره دارم تو بیزه یا تو صورت. بریم برای حالت ششم. حالت ششمی که پیش میاد، مهاجم اومده سمتمون، خیلی عصبیه. حالا من میتونم وایسم ضربه رو بزنه دفاع کنم، یا متوجه شدم میخواد ضربه به من میخواد بزنه. حالا مردمک چشم یه خود جمع شده، صورت عصبانیه، داره یه مقدار تهدید میکنه. من اینجا قبل اینکه بخوام کاری بکنم، ببینید
اینجا من میتونم صدمه بزنم بهش، مثلا عصبانی شده با مش بزنم، ولی یه مقدار کارآمد نیست. چرا؟ چون این شخص عصبانیه، یه مقدار سطح آدرنالینش بالاست، ولی یه اتفاق میفته. من هر جا بزنم سطح آدرنالین بالا باشه بشکنه متوجه نمیشه، ولی من اگه ضربه تو سر بزنم یا سمت صورت، مایه میانگوشی یا به هم میریزه، تعادلش به هم میریزه، یا ممکنه مثلا صورتش پر اشک، مثل ضربه که تو دماغ میخوره. من الان میتونم هوک بزنم، میتونم همین هوک رو با کف دست بزنم. این بهتره واسه خیابون. هم من بابت دیه آسیب به شخص دارم بهتون میگم، هم کارآمدیشو میگم. این فرم بهتره تا کراس. حالا یه تجربه شخصی، سعی کنین جاهایی که خیلی سفت هست رو با کف دست بزنین. جایی که نرمتر هست، یعنی مثل دندای شکم، اینا رو با موش بزنه، چون این دیگه کارایی نداره. همین رو بغل دستا رو بذار پایین. مهاجم اومده تهدید طور. خب من اینجا کاری که میتونم بکنم، با پشت دستم از زیر بکشم بیارم بالا، یعنی به این فرم. به احتمال خیلی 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 زیاد 1 تا 3 ثانیه وقت دارم بزنمش. هم تعادلش به هم میریزه، هم مقدار دیدشو میگیره. حالا اینه یه تو چیز هم داریم، تو بوکس. شخصی که داره بوکس میکنه یه مقدار میاد اینجا مشته فینت نشون میده، یا مشته که کاور هست، فینت. من همینو میام از اینجا استفاده میکنم واسه مبارزه خیابانی. این تو صورت. حالا بهترین کاری که میتونم بعدش بکنم، اگه مهاجمم یه شخص آقا باشه، محافظ چیزی نداشته باشه، با همین یکی دستم و سمت بیضه رو بزنم. ولی احتمال داره اینجا من بخواد منو بگیره یه مش بزنه. پس من موقعی که اینو زدم سمت دست، بعد بیضه رو میزنم. اینجا فقط تنها چیزی که هستش باید حواسم باشه به اون دستشه. از پایین زدم، از بغل گرفتم. اینجا اگه قرار باشه من دیگه این دست رو دارم، قرار باشه با این دست بزن، از این بغل با سرم میتونم ضربه بزنم. خب یه بار دیگه تو صورت، از بغل. حالا این دسته رو چی کارش بکنم؟ این دسته میشه مثل همون دفاعی قبل که گفتم، زدم تو صورت، همین تعادلش رو به هم میریزه، یعنی احتمالی که مشت بزنه کمه. بازم شما 3 ثانیه وقت دارید بزنید. زدم، از بغل. این دسته رو میتونم همون چیزی که بهتون گفتم اجرا بکنم. یا حالا اگر احساس بکنم چاقوی یه چیزی داره، از کجا بفهمم؟ مثلا این رو زدم، دست آوردم این بغل، آوردم دستم رو ببرم پشتش، دستم به یه چیزی برخورد میکنه. اینجا متوجه میشم که شخص ممکنه چاقو داشته باشه، چوب، چماق، هر چیزی. از زیر که میارم، اگر دستم به چیزی خورد، از اینجا دیگه با آرنج بیه. دستم به یه چیزی برخورد کرد، اینو دیگه آرنج میام، چون مطمئنم یه چیزی این قسمت هست. گوشی ها که تو جیبه، پایین تر که نبردم، پس همین سمت کلم به احتمال خیلی زیاد بشه چاقو. چاقو رو احساس کردم، پس مستقیم سمت دست نری، به بدن بسابیم، بعد بریم پشت دست. چیزی احساس کردیم قسمت، با آرنج بزنیم و ادامه. آرنج دیگه بی خیال دست چی، یا از همینجا بیاریم پایین، ضربه از این ور بگیریم، کشیدم پایین. من چیزی حالا آرنجمو زدم، از اینجا دیگه شروع کنین زدن. ضربات متوالی، جب، کراس، آپر، هوک. این یه نکته‌ای که خیلی مهمه که تو خیابون میخوان درگیر شین، از تماس بدن شخص میتونین متوجه بشین چاقو داره یا نه، جدا از اینکه شخص بخواد بکشه. ویدیو بعدیمون میخوان درباره چاقو صحبت میکنیم. حالا سعی میکنیم آموزشای ضربه چاقو زدن، بعضی از دفاع‌ها، و بعد اینکه چطور بتونین خلع سلاح انجام بدین. ممنون که تا اینجا با ما همراه بودین. برای حمایت از من فقط کافیه دکمه سابسکرایب رو بزنین، لایک کنین و نظرتون رو برای من بنویسین که بدونم تو ویدیوهای بعدی چه تکنیکی رو دوست دارین براتون آموزش بدم.